حکایتی از گلستان سعدی. سخن میان دو دشمن چنان گوی که گر دوست گردند شرم زده نشوی. میان دو کس جنگ چون آتش است، سخن چین بدبخت هیزم کش است. کنند این و آن خوش دگرباره دل، وی اندر میان کوربخت و خجل. میان دو تن آتش افروختن، نه عقل است و خود در میان سوختن.